حالا اومدم دنبال محسن، منتظرم بیاد. سلام داداش، خوبی؟ خوشگلم. بیا بشین بیا. چطوری داداش؟ چه خبر؟ چیکار می‌کنی کارت. از همین الان که اینجا نشستی تو 24 ساعت حق نداری از این ماشین بری بیرون. اینم ساعت از همین الان شروع شد. این قدم بیشتر نمونده از قمقمه، نصفش تو راه خورد. یه دونه پاور بانک داریم 80% بیشتر شارژ نداره. بقول وقت من میخوام برم. برای چی؟ دویش نگاه با اینقدر آب 24 ساعت ما نداری. داداش اون پشت یه شیشه واسه آوردم مشتی. اینا رو ول چیز آوردم اشغال میکنی عزیزم. فقط به خاطر تو. بگی این متنم تا 800 وات میشم. داداش بقیه‌اش یعنی میخوای تمام بذاری؟ میخوام بیشتر. آره هرچی. داداش بهت شام میخوام بدم مشتی. چون چی؟ داداش اون مایتابه رو میبینی که کاری که باید انجام بدیم یکی پمپ بنزینه بدون اینکه پیاده شیم، یکی غذا نباید از ماشین پیاده شیم، حتی تو هم نباید پیاده شی. همه اینا رو باید تو ماشین انجام بدیم. ساعت رو ببین. استعلام میگیرن چیه قصه؟ نه پاس حرکت کن. فرای وایسا به نام نامی یزدان زامیانتیه زایعان نان خوشیه. سلام داداشم. سلام. آقا سلام. شورش در شهر. ترای چند یک میون 53 بزن بغل رو چانکره ریاکشن نگرفتی؟ خدا لعنتت کنه ریاکشن یعنی چورده اصلا یه بسوزن دنیا سوخته جگرم یا خسته نمیشه خوشحالش کنه خندیدی ها. الان ساعت 7:20 است. محسن فرستادم یه قهوه واسم بگیره بیاره. داداش ببین چی برات داداش اون زیریه چیه؟ هول نکن خامه دار من 2 برابر اینو میخورم روزا مشتی. گفت دو نه داداش این قشنگ آکتریاکه. اون تایه بعد ببری واسهش. آره نه بابا غلط کارت کشیدی فرار کنیم. چقدر شد؟ گی؟ یو باشی یاک زده داش مگه هر کلاک بزنه گی؟ یا اون که میفته اشکارم میرسه موزم بعد میدونم داش شهر ما خانه ما بندازش بیرون. یه پمپ بنزینمون نشه. فقط پمپ بنزین تو باید بری بزنی داداش. من که نمیتونم. دیسک کمر رو بغل باید بکنیم امشب. الان تو خونه بغلی‌ها میاد صدا من پولی یه دونه بداره ولی ستارم بدون تیم. ولی پمپ بنزین چند لیتر 10 تا بیشتر نزن. خب تو کارت کردی توی یه جا بگی رمزش 10 تا بیشتر نزنی ها. هستی فرار کنه من چی آدم یه که 30 تومانیش هم باشی منجاییم بقل پشت آره. بیمارستان یک کام بیمارستان پایین تر گوسنش حالی ماشین چی بزنم؟ بز داخل ماشین آب همین آقا الان ما از گشنگی داریم میمیریم. 100%. اسنپ فود سفارش شدیم. ساندویچ میکس. اسنپ فود ساندویچ میکس. خدا رحم کنه. خستگی از چشام معلومه. الان چند ساعته تو ماشین؟ الان 9:49 است. میشه 4 ساعت و 49 دقیقه. یعنی دیسک کمر رو بغل کردم.
شیائومی خیلی خوبه، حتما دانلود کنه. این مرد حتما ساب کنه تا من کثافت. یه آیفون بخرم. خستگی اومد 10% تخفیف اینا رو ول. نمره 4 و 6 دهم از 5. سود شما از این خرید 16 و 800. خودش پولدار شده. چند دقیقه دیگه داشت داره لود میکنه، هیچی نزده. لغو سفارش. بریم خونه. اذیت. دیسکریپشن رو نگاه کن، یه ساندویچ 3 نون بدون خیارشور، یه ساندویچ 2 نون. چون من اینقدر میدم تو ماشین MVM 315 نشستیم. اومد چند دقیقه دیگه توش نزده نمیشه. پس از آن تایید داره می این ماشین چرا خطرش روشنه؟ همون فضولش کی آب جلو پسر نگو. اون شما باز مازندران بشی ویزیت بیا جلو دهنتو واکن سروش تو خیابون دمت گرم دمت گرم. این اسنپ فودت بعد یه ساعت آورد 2 قدم راهو. انقدر سرم درد میکنه از گوشنگی. ما ماینه زایده فیق انقدر گوشنم نمیخوام حرف بزنم. قطعش کنی چشماست قطعش کن ویدیو کنسل اصلا. میشه قطعش کن میشه قطعش مال تو که خیارشون نگذاشتم نه تو داره؟ ما خیارشون نداره. نمره اسنپ فود 0. بچه‌های گربه اینجاست میاو. آقا گربه خودت باز بکنی نه نه اون گلوی پاتو به مال کن بالیدی از دستون کاغذی برای پاک کن بیشرف پاتو. ساعت 12 شده، ما از ساعت 5 تو ماشینیم. چند ساعت میشه؟ 5 2 ساعت 7 ساعت الان از این 24 ساعت شوم گذشته. یه جوری کمرم درد میکنه. ایول شوتی بود یا چی؟ نه میگیرمش. اجازه فرود پرواز F-24 تراکتور کار کرد این به زودی ماشین درست میشه. اون وقت بی صفحه شم خراب 180 تا رفتم. بی صفحه شم خراب شم هیچی نداشت. ببین اینا رو عوض کنم چی میشه. شم عوض کردم دوست دارم. چند تا یه دونه ولی مردونه. از اینجا بگیر برهود شده دیگه. ساعت 12 و 10 دقیقه است. هیچکی نیست، فقط ماییم. فقط ماییم، اصلا هیچکی نیست اینجا. اجرای 2 نفره. اینقدر خستم که نمیتونم رانندگی کنم. یکی از مهرهای کمرم زده بیرون. 2 رفته و جای 3 حرف نمیاد. فارسی چمون شد. لایک کنید. خوابیدی؟ خوابی بیداری؟ یه جوری کمرم درد میکنه، فقط میخوام بخوابم. محسن میگه میخوام فیلم ببینم 2 ساعت. بز اسم فیلمرم حتی بلد نیست، نمیدونه اسم فیلمش چیه. خیلی همینو میگیرم میخوابم. تو میتونی فیلم ببینی 2 ساعت نشون بده بکنیم. من بچه اون نور تیر برق نمیذاره من بخوابم. محسن رفت، من موندم الان. بچه هم از دیشب پام اینجوریه، گیره خوردم. 6 و 36 دیگه بسته چه بلده ها؟ لاشی چه حسی داری دیشب من تنها گذاشتی؟ دیشب خوب نبود اصلا. فکر تو بیم آورد بی شرف. تو ساعت چند خواب بودی؟ هم ساعت 6. میدونی چیکار کردم؟ یه پامو از اینجا کردم بیرون، یه پامو اونوری کردم. بیدار شدم دیدم پامو حس نمی‌کنم. نگاه کردم دیدم یخ میزنم، انقدر سرد بود دیشب. پاتو انداختم بازم سرد بود. اینجا لم داده بودم واسه خودم، دیدم یه پارس اومد بغلم. گفتم نه سفید بود. 2 تا زن توش بودن سمبولا. ساعت 9:41 دقیقه شده. از ساعت 5 دیروز تا ساعت 5 دقیقه. خیلی خستم، اصلا فکر نمی‌کردم اینقدر سخت. الان تا الان خوب بوده. یه جوری
خیلی خوب بوده داداش، من پاهم حس نمی‌کنم. آقا الان ساعت 11 و 26 دقیقه. محسن رو فرستادم بره خرید کنه واسه نهار، الان داره میاد. دو تا آدم بالغ بزرگ 44 داداش لاشخوری به راهه. ایوان خوب بود شام نخوردیم این لوبیا رو، اگر نه که داداش تو واکن سروش تو خیابون پشت کاوازاکی بعد خون میگن اجرا کن شما با شروع بود اپ فارسی من زدم رو توش میومد خونه بغلی ها صدا گوش تنها تو خیابون بار خونه رو دو بیله ولادم عاشق نبودی؟ نه الان بدون قاشق میتونی درست کنی یا نه؟ فندق نیوردی میخواد چون فندق کبریت دارم. بدون پیکنیک داشتیم خودمون، بعد بابام گفت از بغلش آتیش میزنه بیرون. الان دخترم پاهام بوی جهنم میده. بچه امروز آموزش ببین الان غذای چی میچسبه؟ سلطنتی براتون آوردیم. داداش الان فقط تریاک. آموزش غذا آموزش غذا با محسن. که شاسکول از چاقو نیوردن یا قاشقه. داداش با 4 سوال میشه. اون کره رو میخواستم ببرم واسه صبونه اضافه شو. این بداشتی چی قشنگ اصلا نگاه خانمای خانه‌داری که غذا میخوان میتونن. داداش شما یه چنل بزن آموزش عدد یک رو غذا. به دایرکت من ارسال کنن. زیرشو زیاد کردی کره داره میسوزه. بیا کره رو بده به من، بیا کره رو بده به من. بگیره داداش 3 عدد تخم مرغ و تخم مرغ امیر خودی صبح گذاشته اینا رو. این نیفته که بعد بشوره. قرآن مجید به کتک دارم خونم رو تمیز میکنم داداش من اینجا. آموزش غذا بگیر. بعد چند وقت نشستم من 4 زانو، خدایا کمک. به به بزن تو گله من. چقدر سفته؟ الو دستمال کاغذی بده لاشی. به من دستمال کاغذی دهید. دستمال کاغذی بده داره از کلا میچکه. مایت الو داداش خوبه به جاش برای موها مفیده میگن ها. خیلی خوبه. شما آشپزی تو بکن تا من در کنسرو رو باز کنم. فقط مایتو باید کوچیکه. همینو داریم دیگه. بسوزو بساز. بگیر باز کن. به درد فقط خواب همین موقعی که ماشین میشی اصلا باید او هم آچار ابزار معمول باز کردن کنسرو لوبیا. بعضی ها میگن بعد فشارش بدی تو بعد بکشیش بیرون. نمک نداری؟ راست میگن فقط چرا خیسه رفیق. داداش من قاشق نیاوردم تو میگی نمک. این فقط چرا خیس وای ریخت کثافت گرفت همه. این آشغاله که اینجا افتاده رو همه جمع میکنیم دیگه مگه نه؟ داداش چی درست کردی برامون؟ فقط حواست باشه نچسبه اون زیر که با چارسو نمیشه کن. آره آشغالاشو جمع میکنیم ما. شهر ما خانه ما. آفرین. دستاتم بیار بشورم اینجا. داخل همین پلاستیک خودش بنداز. آفرین. چه بچه خوبیه این. گفتی 84 یا 85 شما؟ از من بگید اگه نه این ویدیو رو باید تو چنل خود داخل کنیم. من توش نیستم. من فقط اینجا از ماشین پیاده نشدم. چند ساعت شده؟ از ساعت 5 الان ساعت چنده؟ نون بالاست. باش من نمیتونم بلند شم. نون از الان از تنور گرفتیم دیدیم خیلی ایزی نه مسئله. مو الان کوی بشینیم آقا. اکم بکش بری واسه بیا. اون که داغه هستن. حواست ده. اونایی که چوب واسه دعوا میخوان موجود داریم. سس 10 تا خوک بیف زدم منو زندم صندلی شاگرد فقط بودم بزن تمام شدی بکن دیگه این پا ببر. انقدر خستم الان اصلا که باشه تموم میشه فقط مش. ببین اصلا کادو چی آوردم رفیق. بیا بگی ببینم میتونی اول چی؟ الان از آخر اول بچه سالای فامیل وقتی میان خونتون. داداش من اینجا از خستگی دارم میمیرم تو داری بازی میکنی.
فیلمت هم دیدی 1 ساعتش اول شدی دیگه یه بار بابا. پینگ وقتی بعده بعد 24 ساعت یه جوری کمرم زغ زغ میکنه با زانوهام. نگی از من نگی